روزتون بخیر باشه. این اولین ویدیوی آموزشی من هستش که توی یوتیوب دارم میذارم. توی این ویدیو میخوام بهتون طراحی چهره رو روی پارچه یا بهتر بگم روی کوسن آموزش بدم. پس لطفاً با من همراه باشید. ممنون میشم که من رو سابسکرایب کنین، لایک کنین و نظراتتون رو حتما برام این زیر بنویسین. کلا طراحی روی پارچه با طراحی روی کاغذ متفاوته. به خاطر بافتی که پارچه داره شما نمیتونید از یه سری روش‌هایی که استفاده میکنیم برای فید کردن رنگ ها، مخصوصا توی صورت سایه هایی که داره رو نمیتونیم مثل روی کاغذ فید بکنیم. برای همین یه کوچولو کارمون سخت تره، اما نشدنی نیست. با من همراه باشین تا یه چهره یه دختر خیلی ناز رو روی کوسن نقاشی بکنیم. اولین چیز برای کشیدن چهره رنگ پوست هستش که خب بر اساس اون چهره‌ای که ما می‌خوایم بکشیم رنگ پوست ها متفاوته. اما من توی ویدیویی که براتون آماده کردم این رو آموزش دادم که چجوری رنگ پوست رو بسازیم. با من همراه باشید.
پوست رو یاد گرفتیم. یه نکته خیلی مهم برای کشیدن نقاشی روی پارچه اینه که تفاوتش با کشیدن روی کاغذ این هستش که پارچه بافت داره. وقتی پارچه بافت داشته باشه، مخصوصا اگر بافتش درشت باشه، اینکه شما غلظت رنگ رو جوری انتخاب بکنید که تمام سطح پارچه رو بگیره، مخصوصا قسمت هایی که فرو رفته هستش و ممکنه رنگ بهشون نرسه. این خیلی مهمه که یک دست و صاف باشه رنگ ما. برای همین باید ما از غلظت زیادتری استفاده بکنیم نسبت به نقاشی روی کاغذ. نکته دیگه‌ای هم که داریم، ما نمیتونیم رنگ هایی که برای پارچه استفاده میکنیم و توسط آب رقیقشون بکنیم، به خاطر اینکه بافت پارچه آب رو همراه با رنگ میکشه و باعث پخش شدن رنگمون میشه. پس این نکته رو دقت بکنید که وقتی میخواین روی پارچه نقاشی بکنید به هیچ عنوان از آب برای رقیق کردنش استفاده نکنید. البته میتونیم با دورگیری یکم از این قضیه رو کم بکنیم، اما نمیتونیم به صفر برسونیمش. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین و کاملا به کارتون اومده باشه. اگر خوشتون اومد نظر و پیشنهادتون رو حتما برام این زیر بنویسید. ممنون میشم که با نظرهایی که میدین من رو هدایت بکنین به سمتی که این آموزش ها کاربردی تر بشه برای خود شماها. شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. دوستتون دارم. خدا نگهدار.